مال یک دوره خاصی نبوده. من میخوام به حاکمان افغانستان عرض بکنم که این مطلب ما رو مطلب عادی تلقی نکنم، بسیار جدی بگیرم. من دارم اخطار میکنم به مسئولین و حاکمان افغانستان که حق مردم سیستان و منطقه استان سیستان و بلوچستان رو سریعا بدن. این حق رو معتقدن که در هلمند داو نیست که نماز لوگاری شریف بر شب پاک میبریم. خو اختار نت ما میترسیم باز ځکه اختار وکړه سنه خرابم کی څنګه دا د سر می ټایټ ک آقای رئیس جمهور ایران نمی واسه ماست کاملا نکو او نیست. با قطار بشکه‌های زرد می آییم ایران، با غبار و آتش و هم گرد می آییم ایران. با قطار بشکه‌های زرد می آییم ایران، با غبار و آتش و هم گرد می آییم ایران. با غبار و آتش و هم گرد می آییم ایران. با رفیق دیر وقتی